سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. روزای آخر زمستون و همه دارن برای سال جدید آماده میشن. تا آخر ویدیو با من همراه باش تا بریم به قلب تهران و تو این بازار جذاب قدم بزنیم. اگر از مخاطبای جدید هستی لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کن تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. اینجا باغ سپهسالار، یکی از قدیمی ترین خیابون‌های تهران. امروز میخوام این بازار جذاب رو به شما معرفی کنم. اگه عاشق محصولات چرمی هستی لطفاً تا آخر ویدیو همراه من باش. دوستان، باغ سپهسالار مرکز فروش و پخش انواع کیف و کفش چرمی در تهرانه. اگه به تهران سفر کردید حتما به این خیابون زیبا بیایید و از نزدیک محصولاتش رو ببینید. تو این خیابون تعدادی پاساژ و فروشگاه قرار داره که انواع محصولات چرمی مثل کیف و کفش و اکسسوریای چرمی رو عرضه میکنن. قیمت اجناس هم نسبت به کیفیت اون متغیره و با تنوع بالایی که داره به راحتی میتونید کالای مورد نظرتون رو با رنگ دلخواه خریداری کنید. تاریخچه باغ سپهسالار به دوران قاجاریه برمیگرده و متعلق به میرزا حسین خان سپهسالار قزوینی صدر اعظم ناصرالدین شاه بوده. در حال حاضر از اون باغ فقط این خیابون باقی مونده و در سال 1385 هجری شمسی به پیاده رو تبدیل شده. در کنار فروشگاه‌ها همیشه افرادی مشغول اجرای موسیقی هستن و هنرنمایی میکنن. این موسیقی زیبا رو با هم بشنویم.
باغ سپهسالار در خیابون جمهوری قرار داره و خیابون جمهوری شامل محدوده طرح ترافیک میشه. بهتره که با مترو و اتوبوس و یا تاکسی به این بازار بیایید و از خودروی شخصی استفاده نکنید. لینک آدرس رو در توضیحات این ویدیو قرار دادم تا به راحتی مسیریابی کنید. اینجا انتهای خیابون سپهسالاره که به خیابون مصباح منتهی میشه. توی خیابون مصباح انواع تولیدی های کیف و کفش قرار دارن و تعدادی از مغازه ها هم تعمیرات محصولات چرمی رو انجام میدن. اگه خرید عمده دارید میتونید به این خیابون هم مراجعه کنید. بهترین زمان برای خرید از این بازار آخر هر فصله، چون فروشگاه‌ها تخفیفات خوبی رو روی محصولاتشون میذارن و الان هم به خاطر عید نوروز حراج هماهنگ برگزار کردن. اماکن تجاری و تاریخی زیادی هم مثل موزه آبگینه و سفال، موزه جواهرات، ساختمان پلاسکو، کوچه برلن، عمارت مسعودیه و موزه ایران باستان در نزدیکی اینجا قرار داره که روزهای آینده تعدادی از اونها رو به شما معرفی میکنم. دوستان عزیزم، ممنون که از من حمایت میکنید. اگه به سفر و پیاده روی در شهرها علاقه دارید لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم.